بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. در ویدیو آموزشی کار میکنیم که چگونه بارکود ساخته میشه. اگر شما در فروشگاه هستین و محصولات خود بارکود نمبر دادین و حال میخواین یاد بگیرین که در اکسل چگونه بارکود انجام میشه و یا معی شکل بارکود، پس ببینید که چیکار میکنیم. اول در روی کمپیوتر خود میریم سوی اینترنت براوزر خود، یعنی اینترنت باید وصل کنیم. سپس در قسمت سرچ نوشته کنین بارکود فونت، ولی یک فونت هست، این فونت باید اینستال کنین. بعد از اینکه فونت انتر کردین براتون یک صفحه دیگری میاد که شما میتونید مستقیم دانلودش کنید. بعد از دانلود این فونت لازم است که فونت باید اینستال کنیم. ببینید که چگونه اینستال میشه. وقتی که دانلود کردین فایل بتن آمد، بالای اوپن فایل کلیک کنین و شما میتونید دو فایل اولی را انتخاب کنین، با دبل کلیک بازش کنین و اینستالش کنین. بعد از اینستال شما میتونید روی اکسل بیاین و استفاده کنید. ببینید چگونه در اکسل بارکود استفاده کرده میتونید. در نخست علامت استایرک بزنین یا علامت ضربه و نوشته کنین 123 چیزی که ما در اولین پروداکت آیدی خود دارم اون رو نوشته میکنم. علامت استایرک دوباره. دومی پروداکت خود هم نوشته میکنم استایرک 1234 و ببینید که چون اکسل استفاده میکنم با ما آتو کمپلیت میته، فقط انتر میکنم که ما در اکسل آتو فیل هم میگم یا فلش فیل هم میگم. یک بار فلش فیل شد سلکتش کنین. سپس در بخش فونت برین، چون فونت اینستال کردین فقط بارکود بنویسین، انتر کنین و اینه بخیر بارکود تبدیل شد. اگر از ویدیو آموزشی ما خوشتون اومده باشه با دوستای خود لایک و سابسکرایب کرده میتونید. موفق باشید.